اگر در منزل خود یا در محل کار یا جایی که در اونجا زندگی می کنید سحر یا طلسم یا نمودی از سحر و طلسم پیدا کردید، باید چه کاری رو سریعا انجام بدید تا آثار مخرب اون کمتر بشه و در حین پیدا کردن آزار و آسیبی که به واسطه انرژی به شما میرسه اون رو بتونید خیلی خیلی کمتر بکنید تا برای باطل کردن و از بین بردن اثر اون طلسم یا سحر کاری رو انجام بدید. برای اینکه این مطلب رو کاملا توضیحش رو متوجه بشید و این آموزش رو کاملا یاد بگیرید، با من تا انتهای کلیپ همراه باشید و از این آموزش بهره مند بشید. با نام و یاد دادار پایدار خداوندگار یکتا و با درود و عرض ادب و عرض ارادت به پیشگاه شما عزیزانی که در این کانال هستید و همه اون باشندگان و گرامیانی که عضو کانال ما هستند و یا به تازگی با این کانال آشنا شدید، امیدوارم در هر کجایی که زندگی میکنید در امنیت و در بهروزی و در روزهای خوب سپری بکنید زندگیتون رو. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم برای شما عزیزان، این هست که سعی بکنید در زندگی به پدر و مادر خودتون احترام بکنید و این مطلب رو همیشه در زندگیتون به عنوان یک امر مهم، به عنوان یک کار مهم یادتون نره. عزیزان، خیلی از شما گرامیان مطمئن هستم که در زندگیتون با مطالبی مثل طلسم، مثل سحر و حالا به واژه شاید محاوره‌ای جادو آشنا شده باشید یا میدانید چه هست. اگر در زندگیتون حالا مثلا در زیر تخت خوابتون یا در بالشتتون یا در کمد لباس یا در مثلا زیر میز کار یا در لباستون جایی که به صورت اصطلاحاً خیلی خیلی نادید باشه و نادیدنی باشه، یک جایی که خب ممکنه یک چیزی رو بیارن پنهان بکنن در اونجا، یک چیز رو بذارن، مثلا بیارن سحری رو بذارن یا طلسمی رو بذارن در اون محل. اگر شما به صورت ناگهانی اون رو پیدا کردید باید چه کار بکنید؟ از قدیم میگفتن که هر چیزی که پیدا کردید، اگر طلسمی پیدا کردید، اگر سحری پیدا کردید، اگر دعایی پیدا کردید، ببرید در آب بیندازید. اما این مطلب درست نیست عزیزان. شما هر چیزی رو که پیدا کردید نباید ببرید در داخل آب بندازید. حالا به شما توضیح میدم که چرا من مخالف هستم که هر چیزی رو پیدا کردید نباید اون رو ببرید در آب بندازید و اصطلاحاً از اون که ببرید داخل آب بندازید باید دوری بکنید. با روشی که به شما یاد میدم این رو به صورت ایمن و به صورت خیلی خیلی محافظت شده انجام میدید تا زمانی که اون سحر یا اون طلسم رو حالا جایی که میگم باید ببرید. اول این که باید ببینید از کجا این سحر یا طلسم رو پیدا میکنید. مثلا اگر مثلا طلسم حالا یا سحر یا چیزی در یک جای تاریک پیدا کردید، مثلا مثل کجا؟ مثلا مثل کمد لباس، مثلا مثل زیر تخت، مثلا مثل اصطلاحاً زیر خاک، اینها رو بردید از این جور جاها پیدا کردید. زمانی که شما یک سحر رو، یک طلسم رو از این جاهایی که میگم پیدا کردید، مثلا زیر تخت باشه، زیر خاک کرده باشن، تو کمد لباس پنهان کرده باشن، در بالشت باشه و اینها، به محض این که این رو شما بردارید در آب بندازید،
اثر این سحر نه تنها کم نمی شود بلکه بسیار بسیار زیادتر می شود. یعنی شما یه چیز رو پیدا کردید، یک سحری رو پیدا کردید از داخل کمد لباس، از داخل نمیدونم از زیر خاک بوده، زیر یک پایه تختی بوده، اینها شما این رو برداشتید، اثر اون به دلیل اینکه مطابق با اثر خاک هست و اصطلاحاً جزو طلسمات یا اسحار خاکی و ضد نوری هست، شما به محض اینکه اون رو در آب بندازید، طبع آب و طبع خاک اصطلاحاً با هم دوست هستند، این دو طبع با هم موافق هستند و باعث می شود که شما این اثر سحر بر روی شما بسیار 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 خطرناکتر و زیادتر بشه. پس این در وهله اول. مطلب دوم، اگر مثلا یک سحر یا طلسم را پیدا کردید که در باد آویزان شده بود، مثلا یک سحری رو در یک درختی آویزان کردند، در یک گوشه پشت بام، مثلا یک درختیه اینجا، حالا این رو یک درخت ما فرض بکنیم، این رو یک درخت فرض بکنیم، در اینجا یک دونه نخ رو مثلا آویزون کردن که این به باد هی تکون تکون میخوره، در باد این طرف و آن طرف میره این سحر. اگر شما آمدید این رو پیدا کردید و چیزی رو که من به شما میگم انجام ندادید، باعث میشه اثر این 1000 برابر بشه. حالا از این به بعد من به شما میگم که اگر سحر رو در اونجا، یعنی در خاک یا در جایی که تاریک هست پیدا کردید، چه کار بکنید؟ اگر این رو که در باد هست پیدا کردید، چه کار بکنید؟ پس با من همراه باشید. قبل از این که بریم سراغ ادامه بحث، عزیزان برای اینکه به کانال کمک کرده باشید و مقداری کانال پیشرفت بکنه، شما هم کمک بکنید الگوریتم یوتیوب این برنامه رو در اختیار بقیه عزیزانی که نیاز به این سری برنامه‌های آگاهی رسان داشته باشند، 2 کامنت انگلیسی یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید، زحمت میکشید، لطف میکنید و بعد هم لایک رو حتما بزنید. عزیزانی که سابسکرایب نکردن حتما خوشحال میشیم سابسکرایب بکنن، عضو کانال بشن و حتما زنگوله کانال رو بزنید و بگذارید روی همه یا آل. عزیزانی هم که میتونن به کانال کمک بکنن از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن کانال رو حمایت بکنن. سپاسگزار میشم از لطف شما گرامیان. میتونید با شیر کردن هر واتساپ و تلگرام هم این کار رو انجام بدید و به کانال کمک بکنید. خب پس ما 2 نوع سحر یا طلسم رو پیدا کردیم. یک خاکی که عرض کردم مثلا در تاریکی باشه، مثلا در بالشت یا در اتاق خواب باشه، قایم کرده باشن، پنهان کرده باشن اون طلسم رو در اتاق خواب، در بالشت شما، در زیر میز یا جایی که تاریک هست. 2 بادی، چون میدونید دیگه عرض کردم در درخت آویزان شده باشه یا مثلا در پشت بام آویزان شده باشه با یک نخ که اون رو آویزان کردن که باد به این طرف و آن طرف بزنه. سحرهایی که آتشی هستند و آبی هستند رو شما نمیتوانید پیدا بکنید عزیزان، چه آتشی ها و با آبی ها. آبی یعنی طلسم آبی، طلسم آتشی، یا سحر آبی، سحر آتشی. چرا آتشی که آتش باید بزنید، آبی هم باید در خوراک کرده باشید و طرف بخوره. پس این 2 نوع رو نمیتونید پیدا بکنید، میماند خاکی که عرض کردم و بادی که عرض کردم. حالا اگر چیز رو پیدا کردید که خاکی بود، یعنی در کمد و بالشت و اینها بود، باید آن رو در یک پلاستیک شفاف بگذارید. یعنی یه پلاستیک پیدا میکنید، یک پلاستیک فریزر یا یک دونه نایلکس، داخل اون این رو داخل این میگذارید.
مقداری سرکه سیب و مقداری نمک، مقداری سرکه سیب و مقداری نمک باید در داخل این بریزید. یعنی این رو که انداختید داخل پلاستیک، مقداری سرکه سیب میریزید داخلش و مقداری هم نمک. بعد سر پلاستیک رو میبندید، سر پلاستیک رو میبندید. بعد اینکه بستید، در یک شاخه از درخت آویزان می نمایید که نور خورشید به آن بتابد. حداقل باید مقدار 9 روز در شاخه درخت آویزان باشد. حداقل 9 روز باید در شاخه درخت آویزان باشه. من می نویسم، گرچه زیرنویس اصطلاحاً و ساب تایتل داره ویدیو، ولی خب می نویسم که عزیزان کامل بدونن. یک پلاستیک رو انتخاب میکنید، سه رو داخلش میندازید، مقداری سرکه سیب، مقداری نمک. بعد در یک درخت، حالا مثلا شما فکر کنید این درخت باشه، در یک درخت اینجا آویزون میکنید این پلاستیک رو و اینجا هم که نور خورشیده، این نور خورشید به این میتابه حداقل 9 روز و بیشتر. 9 روز و بیشتر. زمانی که 9 روز و بیشتر، حالا 20 روز، 1 ماه، 2 ماه بگذارید در این پلاستیک بمونه. حداقل 9 روز. 9 روز که شد، خواستید کسی که عامل هست یا به قول عزیزان عرب ساحر، یا کسی که اصطلاحاً ساحر سفید هست یا جادوگر سفید هست یا هر چی که میدونید، آدمی هست که با علویات، با خداوند و با اصطلاحاً آدمی که مجیک سفید کار میکنه. یعنی اصطلاحاً ما حالا بهش میگیم آدمی که مثلا رحمانی کاره، ولی اینکه خب رحمانی کار و اینا به اون صورت نیست. حالا شما فکر بکنید آدمی که مثلا جادوگر سفید، آدمی که کار درست انجام میده، آدمی که با بالایی ها و نور در ارتباطه، باید ببرید و او این رو باطل بکنه. عزیزان البته من در جلسه بعد یک دستور باطلی هم برای کلیه امور خواهم گذاشت در برنامه بعدی که اون رو هم حتما ببینید. قسمت دوم، اگر شما مثلا چیزی رو، طلسم یا سحری رو پیدا کردید که در باد آویزان بود، اون رو باید چه کار بکنید عزیزان؟ مقداری آب چشمه یا آب از آب رودخانه میگیرید در یک ظرف. این آب رو میگیرید، آب چشمه یا رودخانه باید باشه، آب شیر لوله کشی نباشه، آب چشمه یا رودخانه. میرید یک مقداری پیدا میکنید، اون رو در داخل این آب میگذارید، اون رو به اضافه اون طلسمی که در باد آویزان شده بود رو میارید و در آبی که از رودخانه یا چشمه گرفتید در یک ظرف کردید، در این چه کار میکنید؟ هم نمک رو در این میریزید، هم سرکه سفید یا سرکه سیب، فرق نمیکنه، در این میریزید و اون حالا طلسم یا سحر رو در اینجا میذارید داخل این آب. باز هم باید 9 روز در کجا باشه؟ در جایی که نور نباشد. داخل این آب میذارید و حالا نورم باشه اشکال نداره، ولی بهتر هست که نور در اونجا نباشه. یه جایی باشه داخل خونه که شما این رو میندازید داخل این آب. حداقل 9 روز باید داخل این آب باشه. بعد از آن میبرید سراغ یک کسی که اصطلاحاً انسان درستی هست و اصطلاحاً کسی که حالا افراد عاملی که با نور کار میکنن، افراد عاملی که عامل به علوم غریبه‌ای که با نور کار میکنن و
با حضرات بالایی در ارتباط هستند، یادتون نره. و اما یک مطلب رو هم بگذارید قبل از اینکه برنامه رو ببندم من برای شما بگم. اولا که این اصطلاحاً آب رو شما میخواید چی کار بکنی، این آبی که داخل اون هست حتما باید پای یک درخت بریزید. یعنی این چیزی که داخل این آب بود که از باد گرفته بودید و انداخته بودید داخل این آب، 9 روز که صبر کردید میخواید ببرید کسی اون رو باطل بکنه، این آب رو باید ببرید پای یک درخت بریزید. این یادتون نره، تو کوچه خیابون نریزید، ببرید پای یک درخت بریزید. اما مطلبی که باید بدانید این هست: 7 مرتبه آیت الکرسی، 7 مرتبه معوذتین، 7 مرتبه سوره کوثر و اینا که بهتون میگم رو، اینا رو الان بهتون میگم باید چی کار بکنید. 7 مرتبه آیت الکرسی، 7 مرتبه معوذتین، 7 مرتبه سوره کوثر. آیه شماره 1 تا 10 سوره الصافات، سوره الصافات آیه 1 تا 10 رو هم 7 مرتبه باید بخونید. 7 مرتبه آیت الکرسی، 7 مرتبه معوذتین، 7 مرتبه سوره کوثر، 7 مرتبه آیه شماره 1 تا سوره الصافات، هر کدام با یک بسم الله الرحمن الرحیم. یعنی 7 مرتبه یک بسم الله الرحمن الرحیم تا آخر. 7 مرتبه سوره کوثر یک بار بسم الله الرحمن الرحیم میگید و 7 مرتبه سوره کوثر رو با همون ادامه میدید. به این همه هم به همین صورت هست. اینها رو در یک کاسه آب، کاسه‌ای که از اصطلاحاً این کاسه از شیشه باشد، کاسه آبی که از شیشه باشد، این کاسه آب جنسش از شیشه باشد، زجاجی باشه، این رو درش این 7 مرتبه ها رو میخونید. 7 مرتبه آیت الکرسی، معوذتین، آیه 1 تا 10 سوره صافات، اینها رو و 7 مرتبه سوره کوثر رو در این آب میخوانید. از این آب در محل یافتن سحر یا طلسم 3 روز میپاشید. 3 روز مثلا در خانه پیدا کردید، تمام اطراف خانه رو چیکار میکنید؟ اگر در یک خانه پیدا کردید، تمامی گوشه های خانه را از این آب بپاشید. یعنی این خونه شماست، این اتاقهای شماست، در همه اینجاها از این آب میپاشید عزیزان، تمامی گوشه هاتون، و 3 روز صورت خود را با آن میشویید. 3 روز صورت خود رو با آن میشویید. یادتون نره این آب نباید زیر پای شما بریزه، نباید در دستشویی در سرویس بهداشتی ببرید اون رو بریزید. مواظب باشید، این آب رو باید فقط به صورت اسپری کنید و هر صبح که بیدار شدید از این آب به صورت خود بزنید قبل از اینکه به سر کار برید و در گوشه های منزل خودتون بپاشید. انشالله اثرات این به صورت یک محافظ برای خروج انرژی های منفی و موجودات بد از خانه شما بسیار بسیار مؤثر هست. روز سوم هم یک مقداری پول به عنوان زکات یا صدقه میدید انشالله. امیدوارم که این برنامه رو هم مد نظر داشته باشید و بسیار بسیار مهمه یادتون نره لطفاً کانال رو حمایت بکنید عزیزان. با حمایت شماست که این کانال راهش رو ادامه میده برای گفتن واقعیات ماورا. در پناه خداوند یگانه باشید تا برنامه و زمان دعای نیمه شب. دادار پایدار و خداوند یگانه یار و یاور شما.